این مربی با هنر هم به میدان مبارزه کورش خواهند آمد. محمد شاهزاده فرهاد راستی در باره شیرزاد دولتشاه ما چندان معلوماتی نداریم و فرهاد را میدانیم که در کامی گور تمرین میکند. یانباش با رقابتی که تسلی بخش میگویند در گوشین کورش موجود نیست. اون افرادی که در واخوری های نیمه نهایی یانباش حلال، دو یانباش امتیازی شایسته است در گوشین ملی تاجیکی. یانباش حلال. غلبه را به دست آورد، به وارخوری نیمه نهایی رفت و با فرهادزاده رحمت الله بیگ این چهره دست پروری کاخ ورزشی کنگور دیدار انجام خواهد داد. اکنون ما در میدان عبدالقادر سید اکرمов و سیف الله براتوف را